در آغاز سرخط مهمترین خبرها. تلاش حکومت برای جلب سرمایه گذاری و ایجاد شغل برای مردم در کنفرانس ملی کار گفته شد. اشتغال زایی برای مردم از اولویت های حکومت است. نمی توان از وجود فقر و بیکاری انکار کرد. من حیث نظام مسئول و حاکم وظیفه خود می دانیم که با تمام قوت در برابر آن مبارزه سالم نماییم. آغاز کار ساخت جاده پروژه مس عینک لوگر. با افتتاح این پروژه امیدواری ها نسبت به آغاز کار عملی پروژه مس عینک افزایش یافته است. اردگی پروژه در کار پرولنگ هیچ معقول خم شتون نداری. در پروژه در مصارف لپاره در پیسو در انتقال در زمینه برابرولو لپاره مو افغانستان بانک تا لاسوانه کرده چی جدی اقسامات وقتی. و تحریم سخنرانی نتانیاهو از سوی ده ها عضو کنگره امریکا معترضان اعلام کردند. سخنرانی یک جنایتکار جنگی در کنگره لکه ننگ برای امریکاست. Mr. Netanyahu's war has been carried out. نتانیاهو جنگی را با جنگنده های ما، تانک های ما، سلاح های ما، بمب ها، موشک ها و مرمی های ما براه انداخته. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام، وقت شما بخیر. بیننده های عزیز، توجه نمایید به خبرهای این ساعت از تلویزیون تمدن. و حال هم مشروع خبرها. کنفرانس ملی کار با تمرکز بر اشتغال زایی به کارش پایان داد. ملا برادر معاون اقتصادی نخست وزیر در این کنفرانس گفت بیکاری در کشور مشکلات زیادی خلق کرده، اما حکومت جهت اشتغال زایی پروژه زیربنایی را به راه انداخته است. عبدالسلام حنفی هم تاکید کرد که فقر و بیکاری در کشور غیر قابل انکار است، اما حکومت با تمام توان در برابر بیکاری مبارزه می کند. سرپرست وزیران دفاع و داخله نیز گفتند امنیت تأمین است و سرمایه گذاران می توانند با خیال راحت در افغانستان سرمایه گذاری کنند. دومین روز کنفرانس ملی کار، نشستی که در آن بر ایجاد فرصت کار در کشور تاکید شد. ملا برادر اینجا گفت فقر و بیکاری مشکلات زیاد را خلق کرده، اما حکومت پروژه های زیربنایی را برای اشتغال زایی روی دست گرفته. به گفته ای او، علاقمندی شرکت های داخلی و خارجی برای سرمایه گذاری در بخش معادن بیشتر شده است. افغانستان اسلامی امارات داخل گستنجی. او همچنین تاکید کرد کابل با در نظر داشت منافع ملی آماده تعامل مثبت با تمامی کشورهاست و تحریم های بانکی باید برداشته شود. ما پر نریوالو بانگی دا جغبی چه دا افغان و لسونو دستونزو پدر کولو سرم هغه ظالمانه بانکي تحریمونه چې ګڼ شمېر ستونزې زېږولې لیرې کړې او د افغانستان اسلامي امارت سره دې مثبت تعامل ته رامخکې شي. الحمدلله بعد از حاکمیت امارات اسلامی افغانستان. عبدالسلام حنفی معاون اداره نخست وزیر نیز گفت نمیتوان فقر و بیکاری را انکار کرد و حکومت با تمام توان در برابر آن مبارزه میکند. آقای حنفی تأکید کرد بخش خصوصی بازوی توانمند حکومت است و با ایجاد فرصت‌های شغلی در کشور همکار حکومت بوده. به گفته ای او، حکومت باید به خواست‌های مشروع مردم در اسرع وقت رسیدگی کند. نمی‌توان از وجود فقر و بیکاری انکار کرد و این را می‌توان همچون مشکلات عمده مردم عزیزمان تلقی و قلمداد نمود. اما من حیث نظام مسئول و حاکم وظیفه خود می دانیم که با تمام قوت در برابر آن مبارزه سالم نماییم. خود دولت لپاره چې یو ډاډ اطمینان موږ حاصلوي. سراج الدین حقانی سرپرست وزارت داخله هم با تاکید بر شایسته سالاری در استخدام ها گفت نباید کسی بدون دلیل موجه از وظیفه بر کنار شود و به جای او فرد دیگری گماشته شود. بیا ان شاء الله د افغانستان خلق. سرپرست وزارت دفاع هم گفت نهادهای امنیتی متعهد به تأمین امنیت به هر قیمتی است و سرمایه گذاران بدون هیچ حراسی در کشور سرمایه گذاری کنند. تاسو ته اطمینان در که وش تاسو په هر برخه کې کار کول وغواړي
پانګونه کول و غواړي، تجارت کول و غواړي، تاسو کولای سي چې تر سره یې کړي او هیڅ ډار هیڅ خوف ونه لري. خلک ته د کار زمینه موږ برابروي، د ځان نه موږ تاسې هغه مستحقین حقدار خلک پانی خلک یغه کار ته رمخ کوي. داسې ونه کوي چې یو څوک د کار نه موږ لرې کوي، هغې په ځای خپله ځان ځای په ځای کوي. با این حال کارشناسان به برگزاری این کانفرانس بد دیده مثبت می‌نگرند، اما می‌گویند تأثیر گذاری آن روی بیکاری بستگی به تطبیق مصوبات نشست دارد. به باور آنان برای برون رفت از معضل بیکاری باید به سوی تولید گام برداشت. کار و کاریابی و ایجاد کار مسئله تولید کام چیز دیگه نیست، غریب به مسئله تولید. ما فقط باید بریم به سوی تولید حرکت کنیم، جی دی پی را حرکت بدیم. شما می‌فهمید که اعضای جی دی پی گونه‌گونه زراعت، صنعت و خدمات است. ما در هر سه طریق حرکت بکنیم، ما را داره که ما در خدمات کار ایجاد میکنیم. با این حال وزارت کار و امور اجتماعی در جریان این کانفرانس برای حل معضل بیکاری چندین تفاهمنامه همکاری را با ادارات مختلف حکومتی امضا کرد. کار ساخت جاده پروژه مس عینک لوگر با عنوان اولین قدم برای استخراج معدن مس عینک لوگر صبح امروز با حضور مقام های ارشد حکومت آغاز شد. ملا برادر معاون اقتصادی نخست وزیر در مراسم افتتاح این پروژه گفت پروژه مس عینک از اهمیت زیادی برای حکومت برخوردار بوده و این پروژه از اولویت های افغانستان است. او همچنین افزود که به بانک مرکزی دستور داده که به خاطر مصارف و تهیه پول این پروژه را یاری رساند. سفیر چین در کابل نیز اطمینان داد که چین در توسعه افغانستان همکاری میکند. برداشتن اولین گام برای کار عملی استخراج معدن مس عینک لوگر پس از 15 سال تأخیر، آغاز کار جاده‌ای که به معدن مس عینک وصل می شود. ملا برادر معاون اقتصادی نخست وزیر در مراسم افتتاح این پروژه گفت معدن مس عینک لوگر برای حکومت اهمیت زیادی دارد و آغاز کار عملی آن جزء اولویت ها است. آقای برادر به سرمایه گذاران چینی و سایر سرمایه گذاران اطمینان داد که امنیت در کشور تأمین است و آنان می توانند با خیال راحت در افغانستان سرمایه گذاری کنند. او د دې پروژې د کار پر وړاندې هیڅ معقول خنډ شتون نه لري. د پروژې د مصارفو لپاره د پیسو د انتقال د زمینې برابرولو لپاره مو افغانستان بانک ته لارښوونه کړې چې جدي اقدامات وکړي. سرپرست وزارت معادن و پترولیم و سایر مقام‌های حکومتی نیز گفتند هیچ چالشی فراراه آغاز کار عملی این پروژه وجود ندارد و شرکت قراردادی باید مطابق قرارداد کار عملی آن را هر چه زودتر آغاز کند. سفیر چین در کابل نیز گفت کشورش همکار افغانستان در توسعه این کشور است و با گذشت هر روز روابط تجاری میان کابل و بیجینگ گسترش پیدا می کند. چین و افغانستان روابط تاریخی و فرهنگی دیری ندارند. در یک سال گذشته روابط اقتصادی دو کشور گسترش یافته. بیجینگ همکار توسعه افغانستان و یکی از کشورهایی است که بیشترین سرمایه گذاری را کرده است. مس عینک لوگر دومین معدن بزرگ مس در جهان است. این معدن در 30 کیلومتری جنوب غرب کابل موقعیت دارد که ذخایر مجموعی آن 11.3 میلیون تن تخمین شده است.
روزا اوتنبایوا رئیس یونما در کابل در دیدار با مولوی عبدالکبیر گفته کشورهای غربی خواستار برقراری روابط با حکومت افغانستان است. او در این دیدار افزوده که گفتگوها میان حکومت افغانستان و جامعه جهانی در سطح بالا میتواند به ایجاد روابط سازنده منجر شود. همزمان مولوی عبدالکبیر معاون سیاسی نخست وزیر تاکید کرده که حکومت افغانستان بر روابط سازنده و مثبت اولویت میدهد و خواهان تعامل با جهان است. زبیح الله شریفی گزارش می‌دهد. این چندمین بار در یک ماه اخیر است که روزا اوتنبایوا رئیس یونما در کابل با مقامات اشرف حکومت دیدار می‌کند. دیداری که گفته شده دو طرف در مورد برقراری روابط، چگونگی حمایت از بخش خصوصی و مبارزه با مواد مخدر بحث و گفتگو کردند. هرگ به نقل از خانم اوتنبایوا گفته است که برقراری روابط با حکومت افغانستان خاص کشورهای غربی است. مسئله ای که با گفتگوها میان دو طرف آن هم در سطح بالا تحقق خواهد یافت. د کتنې پر مهال غلی اوتنبایوا وویل د دوحې د درې میناستې د پریکړو پراساس د افغانستان د خصوصي او بانکي سکتورونو څخه د ملاتړ او د نشي توکو پر وړاندې د مبارزې د څرنګوالي په هکله د دوو جلا جلا کمیټو پر جوړولو کار روان ده تر څو د یادو برخو ستونزې مشخصې او حل لارې پیدا کړي. او په دې تړاو یې د یادونه وکړه چې ځینو پرمختللو هیوادونو د دغو برخو مدیریت کې خپله لیوالتیا هم ښودلې ده. علی رغم که حکومت افغانستان در جریان نزدیک به 3 سال از سوی هیچ کشور به رسمیت شناخته نشده، اما روابط خوب سیاسی و اقتصادی با برخی کشورها برقرار کرده. چنانچه مقامات حکومت انوارا تاکید کردند که خواهان تعامل و روابط مثبت با تمامی کشورهاست. با این حال برخی آگاهان سیاسی معتقدند که منافع مشترک و ثبات منطقه باعث برقراری روابط بین کابل و کشورهای منطقه شده است. به گفته آنان کشورهای غربی نیز به خاطر منافع خود و رقابت‌های منطقه‌ای نیازمند همکاری با کابل هستند. اونها بر این باورند که افغانستان باثبات و افغانستانی که در یک تعامل مثبت با کشورهای همسایه و منطقه باشد بهتر میتونه که در اهداف منطقه‌ای مشترک با ما همکاری بکنه و ما هم میتونیم افغانستان را به عنوان دولت پاسخگو بیشتر همکار خود بسازیم. از این جهت منافع منطقه در همکاری با دولت افغانستان قرار دارد. در کنار کشورهای منطقه برخی کشورهای اروپایی نیز آمادگی خود را برای بازگشایی سفارتخانه های خود در کابل اعلام کردند. آگاهان سیاسی میگویند اگر کابل و جامعه جهانی به خواسته همدیگر توجه و رسیدگی کند، راه برای به رسمیت رسمی حکومت هموار خواهد شد. خواسته های مردم افغانستان و سوالات مردم جهان یه راهی است که ما را با اهداف نهایی میرسانه، یعنی هم مشکلاتی که ما فعلا با او مواجه هستیم با گامای عملی امارت اسلامی و صداقت کشورهای تعهد کننده ای که بارها بار تکرار و تعامل کردن ولی متاسفانه عملی گام بر نداشتند و ما امروز به این مشکلات مواجه هستیم. شهروندان و بخش خصوصی نیز امیدوارند با رسمیت شناختن حکومت زمینه برای سرمایه گذاری کلان شرکت های خارجی فراهم و مشکل تحریم سیستم بانکی برطرف شود. و حالا هم بیننده چند خبر کوتاه باشید. امیرخان متقی سرپرست وزارت خارجه در گفتگوی تلفنی با اسماعیل هنیه رئیس دفتر سیاسی حماس درباره آخرین تحولات سیاسی و مسائل منطقه‌ای غزه بحث و تبادل نظر کردند. امیرخان متقی با قدردانی از تلاش‌ها و فداکاری‌های جنبش حماس بر وحدت و استقامت در مبارزه جهادی تاکید کرد و پایبندی به اصول و ارزش‌های اسلامی را اصل اساسی خوانده است. آقای متقی همچنان از مذاکرات و توافق گروه‌های فلسطینی در بیجنگ پایتخت چین استقبال و بر حمایت کابل از مقاومت فلسطین تاکید کرده. اسماعیل هنیه نیز در این گفتگوی تلفنی از موقف کابل بر حمایت از مقاومت فلسطین ستایش کرده است. سرگی ورشنین معاون وزیر خارجه روسیه از خطر تروریسم در افغانستان ابراز نگرانی کرد. او گفته است تروریسم در افغانستان و خاورمیانه باعث نگرانی جامعه جهانی شده. عبدالسلام حنفی معاون نخست وزیر و سراج الدین حقانی سرپرست وزارت داخله اما در نشست در کابل گفتند افغانستان تهدید برای کشورها نیست و گروه‌های تروریستی از جمله داعش از بین برده شده است.
وزارت مهاجرین و عودت کنندگان از برگشت حدود 6000 مهاجر افغان از ایران و پاکستان خبر داد. این وزارت گفته این تعداد مهاجرین روز گذشته از طریق جاده ابریشم نمروز، اسلام قلعه هرات، اسپین بولدک قندهار و ترخم ننگرهار وارد کشور شدند. گفته شده مهاجرین برگشت کننده جهت دریافت کمک به سازمان‌های بین‌المللی معرفی شده و سوی حکومت نیز به آنان کمک صورت گرفته است. فرماندهی پلیس ولایت بلخ بیش از 800 لیتر مشروبات الکلی، 25 کیلوگرم تریاک و چندین قلم مواد مخدر را به آتش کشید. گفته شده این مقدار مشروبات الکلی و مواد مخدر از مرکز و ولسوالی های ولایت بلخ کشف و ضبط شده که در پیوند به آن نزدیک به 500 نفر بازداشت شدند. حریق چندین قلم مواد مخدر مختلف و نو اینجا در شهر مزار شریف. مشروبات الکلی، تریاک، هروئین، شیشه و تابلتکه شامل این مواد می باشد که از مرکز و ولسوالی های مختلف ولایت بلخ کشف و ضبط شده. من مواد آن به مقدار 15.140 کیلوگرم شیشه است. 305 گرم هروئین، مقدار 25 کیلوگرم تریاک است. و 227 کیلوگرم چرس است. 9.783 کیلوگرم تابلتکه که مقدار 370 گرم مواد ترکیبی آن است. در پیوند به این قضایا نزدیک به 500 نفر در 286 قضیه بازداشت شده که به گفته مسئولان پرونده هایشان به ارگان های عدلی و قضایی واگذار شده است. فرمانده پلیس ولایت بلخ اینجا گفت با فروشندگان، تولید کنندگان و قاچاقبران مواد مخدر برخورد جدی و قانونی صورت می گیرد. از مورد مواد مخدر رو مدیریت په دې برخه کې پوره رول ادا کړی او پوره کوشش یې کړی، پوره سعی یې کړی ده. نو لا به هم ادامه ورکوو دې کار ته انشاءالله. چې او هر ځای کې هر چاته مو دا توصیه ده چې نور د مواد مخدرو څخه لاس په سر سي او د مواد مخدرو څخه لاس واخلي، انجام به دغه لکه چې اوس موږ تاسو وینو. آن طرف عالمان دین با تاکید بر رعایت اصول و ارزش‌های اسلامی می‌گویند استفاده از مشروبات الکلی و مواد مخدر حرام است و باید از آن جدی پرهیز شود. استفاده از مواد مخدر حرام است. استفاده حرام گناه است. پس وقتی که کسی در این مسیر کمک می‌کنه و همکاری می‌کنه، بدون شک که این در گناه شریک شده. مسئولان مبارزه با مواد مخدر ولایت بلخ همچنان اعلام کردند که از ماه دلو سال گذشته تا کنون حدود 1700 فرد دارای اعتیاد از مناطق مختلف این ولایت جمع‌آوری شده و بیش از 2200 جریب کشتزارهای مواد مخدر تخریب شده است. عزیز الله وحدت، تلویزیون تمدن، مزار شریف. ریاست اطلاعات و فرهنگ غزنی میگوید در 3 سال گذشته با ایجاد یک مرکز آموزشی برای دستکم 3000 دانش آموز به بضاعت زمینه آموزش رایگان را فراهم کرده. آمریت جوانان ریاست اطلاعات و فرهنگ غزنی در برنامه فراغت دانش آموزان این مرکز گفت برنامه های مختلف از جمله زبان انگلیسی و کامپیوتر را برای جوانان آموزش میدهند. جشن فراغت مرکز آموزش‌های کاربردی ریاست اطلاعات و فرهنگ غزنی در اینجا سالن تجمعات دانشگاه خاتم النبیین صلی الله علیه و آله و سلم شعبه غزنی، مرکزی که هدف اصلی آن فراهمسازی زمینه آموزش برای کودکان و نوجوانان بی‌بضاعت گفته شده. مسئولان میگویند در 3 سال گذشته توانستند هزاران دانش آموز را در بخش‌های مختلف از جمله زبان انگلیسی و کامپیوتر آموزش دهند. غزنی ولایت اطلاعات و فرهنگ ریاست خپل ریاست کې یو ښوونیز مرکز لري. سیدی امارت اسلامي امارت له حکمیدو وروسته تر دا مهاله شاوخوا 2130 نفر فارغان کړي دي. سی همدانانه شاوخوا 130 نفر فارغ شول. فارغین این مرکز آموزشی با قدردانی از مسئولان ریاست اطلاعات و فرهنگ غزنی میگویند راه اندازی چنین برنامه ها سبب بلند رفتن سطح علمی جوانان و نوجوانان خواهد شد. خپل بچان او ته د دیني زده کړو تر څنګ عصري زده کړې هم خلاص دي ورکړي تر څو هغه د ټولنې د خدمت مصدر وګرځي او ټولنې ته خدمت وکړي. د موږ تاسې هیواد سره ډیر وخت لډیرو ناخوالو سره مخامخ ده.
کوشش باید وکړو چې په علم په هنر پر زده کړه باندې د هیواد بیرته را ژوندی کړو. دلته موږ تقریبا یو نیم کال درسونه وویل او یو نیم کال یې ټول کې ونیول چې موږ له دې جیل سیستم نه فارغ شو او واقعا درسونه ډېر خوندور او په زړه پورې وو او هیڅ کوم پیسې فیس نه وو او موږ له اطلاعات فرهنګ ریاست څخه ډېره مننه کوو داسې موږ ته دا زمینه مساعده کړه. شماری از اساتید دانشگاه خاتم النبیین صلی الله علیه و آله و سلم شعبه غزنی که در این برنامه شرکت کرده بر تداوم و گسترش برنامه های این چنینی تأکید میکنند. اگر بخواهیم فرهنگ دینی خود را، فرهنگ ملی خود را در برابر دیگران تبلیغ کنیم، ترویج کنیم و از ارزش های فرهنگی خود حمایت کنیم، ناگزیر هستیم که به زبانی بلاد کافره مسلح شویم تا با زبان خودشان بتوانیم جلویشان را بگیریم. از سوی هم مسئولان ریاست اطلاعات و فرهنگ غزنی گفتند که برنامه های آموزشیشان همچنان ادامه دارد و جوانان می توانند با شرکت در این برنامه ها سطح علمیشان را ارتقا دهند. کارگاه های کوچک تولیدی در بخش های مختلف در ولایت هرات افزایش یافته است. ده ها تن از جوانان با راه اندازی کارگاه های تولیدی کیف و کفش از این طریق هزینه های زندگیشان را تامین می کنند. آنان می گویند در صورت استفاده مردم از تولیدات داخلی کسب و کار آنان رشد خوب پیدا خواهد کرد. رشد کارگاه های کوچک تولیدی در بخش کیف و کفش در هرات. اینجا در گوشه شهر هرات در این کارگاه کوچک دست کم 80 تن مصروف کار هستند. افزایش این مشاغل کوچک همچو خیاطی و کیف‌دوزی میان جوانان این فرصت را فراهم کرده تا هرات در این زمینه به خودکفایی نزدیک شود. بیش از 80 نفر اینجا کار مونه الحمدلله. دیگه کیفیت کار نسبت خوبه نسبت به کارهای خارجی مثل ایران، چین اینا خوبه. ما کوشش میکنیم که کیفیت چی روز به روز بهتر کنیم و بالاتر ببریم چون بتانیم امرای دیگه کشورها رقابت کنیم. جوانان مصروف در این کارگاه در شاید فعلی هزینه های زندگی را از همین طریق به دست می آورند. می گویند تداوم این روند در اوضاع کنونی کشور یک نیازی اساسی است. کسی اگر می خواهد کار کنه در داخل افغانستان کار می شود که کار کنه. مونیزی که 6 ساله که اینم اینجا آمدیم ما خود من یک بار رفت میرم دوباره از ایران آمدیم. از ایران آمد بینیم اینجا که 6 ساله که اینجا ما مسئول می کار کیف هستیم. داخل خود افغانستان کسی مردم اقتصادش ضعیف هم. جوان ها خیلی مور فامیل سن مور ایران مور پاکستان مور ایتر مهاجر میشه کار باشه همه جوان ها فرض مثلا می آدم کار اون پاوی میکسته اینجا چخاره خود ما اینجا کار خرج خانواده رو میدیم. دست کم 55 کارگاه کوچک و بزرگ کیف‌دوزی در هرات فعالیت دارند. در حال حاضر ورود اجناس مشابه بازار این گونه صنایع را تا حدود تحت تاثیر قرار داده. مشکلی که ما داریم به خاطر از اینکه وارداتی که انجام میشه و داخل کشور محصولات از اونها کمتره و جنس بی کیفیت‌تر و کمک مولاز ظاهری خود کیف کمک جالب‌تر مردم بیشتر جنس خارجی می‌خرن. این در حال است که در 3 سال اخیر کارگاه‌های ساخت صنایع دستی در هرات گسترش یافته و رشد کرده است. معاون رئیس جمهوری آمریکا در نخستین گرد همایی انتخاباتی خود به شدت به دونالد ترامپ تاخت. کامیلا هریس در این گرد همایی تاکید کرد انتخابات پیشرو انتخاب میان آزادی و هرج و مرج است. همزمان با ادامه حمایت ها کامیلا هریس حمایت لازم هیئت های نمایندگی حزب دموکرات برای احراز نامزدی این جریان را به دست آورده. در همین حال جمهوری خواهان گفته که ناراگری جو بایدن از رقابت های انتخاباتی کودتای بیخون و خونریزی دموکرات ها علیه اوست. شور و اشتیاق در نخستین کارزار انتخاباتی کامالا هریس، کمبودی که در ستاد انتخاباتی جو بایدن مشهود بود. معاون رئیس جمهوری آمریکا و نامزد بالقوه دموکرات‌ها در این گردهمایی فهرستی از سیاست‌های خود را اعلام کرد که 180 درجه با سیاست‌های دونالد ترامپ زاویه دارد. او همچنان در این سخنرانی شدیداً به نامزد جمهوری خواهان تاخت.
او و آجندای افراطی 2025ش افراد طبقه متوسط را تضعیف می‌کند. ترامپ می‌خواهد تأمین اجتماعی و بیمه صحی را کاهش دهد و میلیاردرها و شرکت‌های بزرگ معافیت‌های مالیاتی بدهد و به قانون مراقبت صحی ارزان پایان دهد. او می‌خواهد ما را به عقب برگرداند. ما به گذشته بر نمی‌گردیم چون ما برای آینده مبارزه می‌کنیم. همزمان دموکرات‌های ارشد درباره نامزدی کامالا هریس به نقطه نظر مشترک رسیدند. بر اساس گزارش‌ها حالا او حمایت مورد نیاز اعضای هیئت‌های نمایندگی برای احراز نامزدی این حزب را با خود دارد. هریس معاون رئیس جمهور کار واقعاً چشمگیری انجام داده و اکثریت تیکت‌های انتخاباتی برای کسب نامزدی دموکرات‌ها را به دست آورده. بنابراین اکنون این روند از پایین به بالا انجام شده و اینجا هستیم که از معاون رئیس جمهور کاملاً هریس حمایت می‌کنیم. کامالا هریس will fight for our freedom. کامالا هریس برای آزادی ما خواهد جنگید، برای خانواده‌های ما، برای آینده ما و من بابت حمایت از او احساس غرور می‌کنم. بر اساس تازه‌ترین نظرسنجی‌ها کامالا هریس در میان رای‌دهندگان آمریکایی از اقبال بیشتری در برابر ترامپ برخوردار است. این نظرسنجی‌ها نشان می‌دهد که در این مرحله 44% از رای‌دهندگان از هریس و 42% دیگر از ترامپ حمایت می‌کنند. همزمان اردوگاه حزب جمهوری‌خواه حملات خود به کامالا هریس را تشدید کرده. آنان تأکید کردند هریس در تمامی ناکامی‌های بایدن شریک است. جو بایدن یک از بدترین رئیس جمهورهای ایالات متحده آمریکا است، ولی داستان کامالا هریس میلیون‌ها بار بدتر او است. جمهوری‌خواهان همچنان تأکید کردند کنارگیری جو بایدن از رقابت‌های انتخاباتی بر اساس میل باطنی او نبوده، بلکه در نتیجه یک کودتای سفید سران حزب دموکرات انجام یافته. نگاه کنید که آخر هفته چه اتفاقی افتاد. نانسی پلوسی، باراک اوباما، جورج کلونی و آنهایی که صحنه‌گردان پشت صحنه اند فشار غیر قابل تحمل بر جو بایدن تحمیل کردند و حالا هم در حمایت از کامالا هریس متحد شدند. جو بایدن پس از فشارهای فزاینده سران حزب دموکرات سرانجام روز شنبه از رقابت با دونالد ترامپ برای احراز دوباره کرسی ریاست جمهوری آمریکا کناره‌گیری کرد. هرچند او تأکید کرده برای منافع آمریکا و حزب دموکرات این کار را کرده، ولی او شدیداً از سران این حزب برای ایجاد کارزار فشار علیه خود خشمگین است. توجه نمایید به پیش بینی وضعیت آب و هوای فردا. کابل آفتابی 33-18، بامیان آفتابی 25-11، جلال آباد آفتابی 40-29، غزنی آفتابی 32-17، قندهار آفتابی 42-25. کندوز نیمه آفتابی 42-24، لشکرگاه آفتابی 44-27، مزار شریف آفتابی 42-28، نیلی آفتابی 34-18، هرات آفتابی 39-25. اسلام آباد آفتابی 35-27، تهران آفتابی 40-28، دبی آفتابی 40-32، دهلی بارانی 33-29 و سرانجام مکه نیمه آفتابی 42-31. در پایان مرور دوباره به سرخط مهمترین خبرها. تلاش حکومت برای جلب سرمایه‌گذاری و ایجاد شغل برای مردم در کنفرانس ملی کار گفته شد اشتغالزایی برای مردم از اولویت‌های حکومت است. نمی‌توان از وجود فقر و بیکاری انکار کرد. من حیث نظام مسئول و حاکم وظیفه خود می دانیم که با تمام قوت در برابر آن مبارزه سالم نماییم. آغاز کار ساخت جاده پروژه مس عینک لوگر. با افتتاح این پروژه امیدواری ها نسبت به آغاز کار عملی پروژه مس عینک افزایش یافته است.
او د دې پروژې د کار پر وړاندې هیڅ معقول خم شتون نه لري. د پروژې د مصارفو لپاره د پیسو د انتقال د زمینې برابرولو لپاره مو افغانستان بانک ته لارښوونه کړې چې جدي اقدامات وکړي. و تحریم سخنرانی نتانیاهو از سوی ده ها عضو کنگره امریکا معترضان اعلام کردند. سخنرانی یک جنایتکار جنگی در کنگره لکه ننگ برای امریکا است. نتانیاهو جنگی را با جنگنده های ما، تانک های ما، سلاح های ما، بمب ها، موشک ها و مرمی های ما براه انداخته. بیننده های عزیز، این بسته خبری این ساعت بود که تقدیم حضور شما گردید. سپاسگزارم از همراهیتان. خدا نگهدار.